صبح زیبا و دلانگیز همه شما هموطنان عزیز ما در سراسر افغانستان و بیرون از کشور بازم بخیر باشه شما را خوش آمدید میگم به بخش تازه هایی از دنیای ورزش و امروز در لحظات برنامه هم همکار بسیار عزیز و خوب ما ایمرجان شیرزاد مجری برنامه های ورزشی آریانا با ما هستن و در رابطه با مراسم اختتامیه لیگ بلیمالی کرکت صحبت هایشون با ما شما شریک می و کلا در رابطه با این مدت که مسابقات جذاب را با شما عزیزا شریک ساخت معلومات بیشتر از خودشان می داشته باشیم ایمال جان عزیز سلام صبح بخیر بسیار خوش آمدید سلام رستم جان رستم جان صبح شما بخیر صبح بیندا بخیر بسیار تشکر خسته نباشید دیگه مراسم بخیر خلاص شد مسابقات کرکت ها که با مو انرژی و شور و هیجان بیننده عزیز ما تماشا کردنه خود تاقدمشان کردی خوبهس که معلومات کلی را دیگه از خودت داشته باشه امروز بخیر باشین د کرکټ شلوریز نړیوال لیگ یو جلالي گو په 100 کال کې چې د څو چې کرکټ باندې انوست کوي او سرمایه‌ګزاری کوي یو د لیگ پیل کو تمامي کشورا الليګاي کي سټيکرټيشن بلاست او د فول ممبرشپ شورای جهانی را داره او هر کشور یوګی شخصي دارا دار کشور او এবار یوګی متفاوض برګوزار شوت کی ليګي بین نړیبران نامګوزشټه شوت فرقش با ليګای کي اي پي ال او دیګا کشورا داره فرقشي بود کی دیګر کشورا یو وخت کې لیگ برگزار میکنه 4 یا 5 بازیکن خارجی را یا جایگزین میکنه او د یو ټیم بازی اجازه ورکول میته د ای لیګ باز برخس بازیکنای اماراتی کې د ای لیګ د امارات برگزار شو د خاطر کې امارات یو کرکټ بزرګ نه درا دو بازیکنات دوه تا یا سه تا بازیکنای اماراتی را یا د بازی ځای میدادن او تمام بازیکنای خارجی کې د سطح دنیا اسن او د ای لیګ اشتراک کده بودن کې لیګ بین مللی آغازش بسیار متفاوت شو او یو یو لیګ پر شور او پر حیاجان کې خپل گفتن بودن او هواي اي بي ال داشتن کې مردم بهو نظر میديدن او يک خوبي شي بود کې ټيماي کې د اي بي ال بودن اونمو ټيما يک تغيري نوم داده شو او زیاتره بهمو فرمټ ټيما سخته شده بود کې ام اي اماراته وګوي اما، مو ټيم شه راخان کې ابو زبي نايټ رايدرز بود او شارجواری از که نرمندای مثل پریتی و آم آم سهیم بودن سهم داشتن دی دا تیم دیگه یک هوا آب و هوای ای پی ال داشتن و یک لیگ بسیار خوب آغاز شد بسیار و عالی خوالی. خوالی. و ایمال جان گپ بسیار جالب و مهمی بود که بازیکنان افغان ما هم حضور داشتن حالا خوب است در رابطه بعد درخشش و چگونگی بازی توسط بازیکنان افغان ما در این مسابقه ها بر ما بگوین خوشبختانه در تمام لیگ های دنیا بازیکنان افغان په لاندې مې درښو وبازي میکنه د 10 بازیکن افغان د تیمای مختلف خریداری شوده بودن کی یو دو بازیکنش زیات چانس پیدا نکدان کی بازی وکنه او د تیم شارجواریرس کی تیم دلخوای افغانان زیات بودن چهار بازیکن ما از افغانستان نمائندگی میکتن محمد نبي ساحل نوين الحق و رحمن الله ګربس و د پولیش نورحمت لکنوال و خوشبختونه کی د هر وازی پر ازیا چانس میدن کی یا بازیکنه متاسفانه او تیم برنده نشود و بنیمه نهائی و نهایی نرفتن و ا یو کومې مشکلات کې دا شند و ځکه نو دا یو جریاني بازی بازیګان انګلندي رفتند په مسابقه ملی شاو نو یو جیم یو یو خالیگاه پیدا شید او مسبب شید چې ټیم مشارجور یارس موفق نشودن د ټیم ایم ای امارات نجيب زدران بو په نمایندګي افغانستان کې 22 ایک بتسمین دشان بز درخشد او خوب درخشد و دا پالیش فضل حق فاروقي د بالنګ از اول ته اخر د بوي ټيم مثلا ته ال چینج نشودن او فضل حق فاروقي په هيڅ یو فست بالر او اٹیک بالر کې اغاز بازی را کې ف... فست بالنګ یا سپن بال мекуنه فضل حق فاروقي رو به با اٹیک بال انتخاب کړی و در پالیش در آخر ز... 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 به نام زایر خان ما یک بالر داشتیم که او رو فقط در یک بازی چانس دادن و در آخر راشد خان آمدن از ساوت افریقا با اولی که تمام شد در ساوت افریقا باعث جبایس کپتان بودن و در ایلیگ آمدن با تیم ام ای امارات یک جای شدن که یکی از بازی خوبی داشتن در دا ایلیگ بسیار خوب, خوب. ایمر جان خودت نقاط ضعف و قوت بازیکنان افغان مورا نسبت به بازی های قبلی که در سال های گذشته شرکت میکردند چطور شناسایی کردی و چطور تو بررسی کردی آیا بهتر شدن نسبت به سالهای گذشته یا ای که مشکلات یا ضعف ها بزن هنوز هم وجود داره فرق میکنه بازیکن ها نظر به با بازیشان ما وقتی که زیاد مدت تا در کرکت هستیم و تخیب میکنیم مثلا ما یک بازیکن داشتیم به نام عزرت زازه بازیکن خوب بود یک سال یک دو سال یک دوران خوب داشتن که اونا کرکتشان عالی بود و در سالهای اخیر با تیم ملی و لیگا هېچ نتیجې نده او په خاطر ځکه چې ضعف یې مشخص شوده بود چې او فټنس یې یو بازیکن دروست نه بود در او در په لې ازو بازیکونه کې هر طرف شارت کريکټ نه داشته باشه او د هر طرف میدان او بازیکون هم یو کمبوټي خوده دره او هزار زازای د دوه بازی بر شان چانسات دوه هیڅ خوب نه دروښید او په موهلت یو ضعف بود کې په خپله هم توان ورسونه بر کیریر شون هم توان ورسونه او دا بازیکونه موجیب زادران یک از بازیکونه خوب بود باز موجیب زادران 1 3 4 بازی بودان باز او بعد ازو باز په نام ادم زم په یک سپینری از استرالیا اس کی اوه امه از استرالیا او جایگزین موجیب شد خو موجیب بازی خراب ندداشت فقط ادم زم پر اورد یک تغیر اورد که جایگزینی موجب شد دیگه فضل حق فاروقی نوین الحق نوین الحق خوب بالین کرد د یک بازی پنج وکٹ سر ده سر گرفت که یک از بازی بسیار مهمش بود و در کل بگویم که تمام بازیکنان افغان خصوصا راشد خان که داخل آمد و یکی از ستاره های محبوب و مردم واقع. تمام مردم دنیا و یکی از کسایی که ریکارد داره در کرکت که بهترین بازیکن دنیا است در و پنسد ویکت بسیار با یک مدت کم می کرده کده آها. او در تیم امای امارت بازی کرده واقعا واقعا تمام افغان های عزیز ما در هر تیم که بازی میکنن در هر رشته ورزشی که بازی میکنن افتخار ما هستن خب در رابطه با تیم های قوی و ضعیف هم با ایمالجان صحبت میکنیم ولی فعلا یک هایلایت داریم درست است از جریان این مسابقات اگر خودت موفق باشی که با بیننده یک جایی اینشالله. اینشالله. با همین چند لحظه برتر از مسابقات لیگ بین کرکت بود که تقدیم شما عزیزا کردیم خب ایمال جان در رابطه با تیم های قوی و ضعیف هم خوب است بر ما بیننده بیشتر بگوی که از دید خودت کدام تیم ها خوبتر بود و بهتر درخشیدن کدام تیم ها هم ضعف داشتند. داشتن شش تیم اشتراک کرده بودن و تمام تیم ها بازیکن های بسیار بزرگ, بزرگ داشتن ترکیب تیم ها که ما می دیدیم و ترکیب بازیکن را که تیم‌ها تیم ها از ما یک فکر کدا نه می دانسیم ک کوم تیم موخه وي از ب خاطر ک هر تیم یک ترکیب بسیار متفاوت ده اشر او بازیکنای بسیار بزرګ ټیمای قوي کی ظاهر شوه و تا حاله د فائنل بر فائنل مثلا دزټ وایپر و ګالف جاینټس تیمای بسیار قوي بودن کی اونا از اغاز تا مرحله پایانه مرحله اول بسیار بازیای خوب داشتن و هیڅ باخت نه داشتن ګالف جاینټس ماشانځیم کی از رفته په مرحله باندی و دزټ وایپر په چواردويمتیاس تیمای ضعیف یکه تیمای ضعیفی کی زیات ضعیفودن تیمې ان دا اي بي ال بنامي ك کي ار یادمه شہی جن نايټ رايدرز تیم شارو خان ووت کی ضعیفو ضعیفو او یفقط یک بازی رمقابل شارجوار یارس برډن دغه هیڅ برډ دی بازی نه داشتند دوبهي کپيټل هم تا مرحلهی رسیدن کی از مرحله اول به مرحله دوم رفتن د مرحله دوم باز مخابله کی راشد خان پشتر ما دا شما ده حل دیده تیم راشد خانشان توانسته نونه را شکست وطن و د ګټي ما تقریبا نسبتا خوودان کې دوبای کپيټل او ام اي اماراتو شارجوار واریرز و فقط تیم نایتریدرز یک کمی ضعیفتر ظاهر شد و که هیچ نتیجه نداش در حالی که بازیکنای بسیار بزرگ دنیا ده او بازی میکرد خو نه این فهم که علتش چی بود بله خب ایمر جان عزیز برگزاری این مسابقات از طریق شبکه جهانی آریانا چقدر مخاطبین بیشتر به خود جذب کرد و فیدبک مردم چگونه بود چگونه مردم از این مسابقات استقبال کردند ما شما از بسیار زیاد از مسابقات که داریم ما کوتا صحبت کنیم از جام جهانی بیساری که ما نشر کردیم ما فیدبک بسیار خوبی داشتیم ما یک, یک کار جدیدی که کردیم ما مردم انگیج از برنامه ساختیم داخل از برنامه ساختیم ما یک،, یک در هر سگمنت یک بخش برای بینندگان دادیم که بین ها آتا ویدیوهای خود روان میکنه خودشان از هر جایی و فیدبک خود میگه و ما که از تاریخ سوشل میدیا و مردمی که بیرون میریم فیدبک بسیار خوب داریم و خوش هستن و منتظر ایونت های بعدی هستن که آریانا نداشته باشه سلامت باشی مرجان عزیز واقعا خوشحال شدیم از اینکه خودت امروز در برنامه داشته و تشکر از اینکه مسابقات فوق العاده زیبا و قشنگ بر بیننده عزیز تقدیم کردید بخیر باشین فقط یک کوتاه میگم که امروز پنجنیم بجا بخیر فینال است دزرت وایپ و گلف جاینز بسیار خوب پس بینندای عزیز حتما این مسابقات را از طریق شبکه جهانی آریانا به صورت قانونی و انحصاری تماشا بکنین اوقات خوب و خوش بخیر باشید از شما عزیزا هم قلبا سپاس که تا این هم در کنار ما هستن وقفه بسیار کوتاه دوباره گردیم